محافظت از کودکان مسئولیت همه ماست و این وظیفه بزرگی است که گروه متخصصین ما به خصوص باید بر دوش خود احساس بکنن و همینطور والدین عزیز و همه افرادی که دلی میسوزونن برای جامعه بشری. مسئله اینه که کودکان بسیار بیپناه هستن و ما نیاز داریم بیشتر یاد بگیریم که چجوری میتونیم کودکان رو همه جوره محافظت بکنیم. صحبت بر سر کودک آزاری وقتی که میشه خیلی گوشاشون رو میگیرن و نمیتونن بشنون، چرا که سخت، دردناکه. ولی بیشتر نیاز داریم گوشامون رو باز بکنیم، چشمامون رو باز بکنیم و حواسمون رو به کار بگیریم و تا اونجایی که میتونیم دیگران رو بهشون آموزش بدیم و کمک بکنیم که اونها هم این حس رو داشته باشن، این خواسته رو داشته باشن که بخوان دلی برای کودکان بسوزونن. مسئله آزار کودکان حالا تو شامل آزار فیزیکی هستش، آزار روحی روانی هستش، آزار جسمی و جنسی هستش و این کتگوری هایی هستش که بیشترش رو شاید بدونیم. مثلا در مورد آزار فیزیکی، آزار جسمی، خب مثلا من میدونیم که کتک زدن کودکان اشتباهه. شاید هم نمیدونیم، شاید خیلی ها نمیدونن این رو و فکر میکنن با کتک زدن، ضربه زدن، هل دادن، متوقف کردن کودک و یا فشار دادنش، بشکون گرفتن، تو سری زدن و همه اینها یه جورایی میتونن کودک رو وادار بکنن به رفتار دیگری، به رفتاری که در حقیقت این افراد میخوان که کودک متابعت بکنه و تابع باشه با این رفتار. در حقیقت ما این رو میخوایم. آزار روحی روانی، آزار این که در حقیقت به این صورت که کودک رو فحش بدیم، کلام بد استفاده بکنیم، لقب بدیم، کوچیکش بکنیم، تحقیرش بکنیم، بگیم تو که نمیدونی تو کی هستی و همه اینها چیزهایی است که مثل آزار جسمی در حقیقت روی بدن کودک ما مارکی نمیذاریم، علائمی نمیذاریم، ولی روح و روان کودک رو برای سالها ضربه میزنیم و ناراحت میکنیم فرد رو و اعتماد به نفس کودک رو میگیریم، رشد روانیش رو، رشد عقلانیش رو، رشد هوش اجتماعیش رو ازش میگیریم و باعث میشیم که فرد یک عمر با حس کوچک بودن، تحقیر بودن و خرد بودن و نادان بودن بخواد زندگی بکنه و خودش رو پیدا نکنه. ولی وقتی میرسیم به آزار جنسی، آزارهای جنسی زیاد تو جامعه ایرانی ما راجبش صحبت نمی کنیم، باز هم به خاطر اینکه دوست نداریم بشنویم، باز هم به خاطر اینکه همیشه تابو بوده، ولی این تابوها باید شکسته بشه. آزار جنسی در کودکان، چه دختر و پسر، متاسفانه بسیار زیاد هستش تو همه جوامع بشری و حالا ما از جوامع خودمون داریم صحبت میکنیم و متاسفانه اینها زیاد در حقیقت رپورت نمیشن. من 2 تا رپورت خیلی خوبی گرفتم، در حقیقت 2 تا مرکز، در حقیقت 2 تا تحقیق و ترجمه بسیار خوبی از یه سری اطلاعات، مرکز پژوهش و آموزش رهایی و کتابی هستش یا کتابچه‌ای با ترجمه دکتر کاوه بیورانی. من این 2 تا رفرنس رو یا رزورس رو حتما پایین این در حقیقت ویدیو میذارم و دوست دارم که متخصصین عزیز رو، اگر معلم هستین، اگر نرس هستین، اگر دکتر هستین، پزشک هستین، اگر کتابخونه دار هستین، اگر تو هر رشته‌ای که دارین کار میکنین فرق نمیکنه، آگاه باشین، بیشتر بخواین بدونین و توی ارتباطتون با مردم رو آموزش بدین. اینها مطالب بسیار خوبی است که یکی از مراکز آموزشی و پژوهشی در کانادا در حقیقت با کار در حقیقت دکتر جوزف هورنیک و چلسی و اینها از سال 2007 هستش، دعوتتون میکنم یه نگاه به این مطالب بکنید. ولی حالا برگردیم سر بحث آزار جنسی که کودکان به این صورت در حقیقت آزار جنسی میبینن وقتی که
فرد لمس میکنه قسمتی از اعضای خصوصی بچه رو و یا حتی بدن بچه رو به هر صورتی، و یا اینکه کودک رو وادار به سکوت میکنه و کودک رو وادار به تابعیت میکنه و با به کودک، یا حتی کسانی که عکس های در حقیقت سکسی به بچه ها نشون میدن، کلام سکسی حتی به کار میبرن، کلام و زخم های جسمانی در حقیقت جنسی رو یه جورایی اینجا ایجاد میکنن. اینا همش آزار جنسی میشه وقتی که کودک رو به یه لقب خیلی بدی میدیم بهش، لقب هایی که هستش تو جامعه ما. و خب حالا میپرسیم که کودک کی هستش؟ لااقل تو جامعه کانادا کودک یه فرد بین 0 تا 18 سال هستش و در بریتیش کلمبیا که ما زندگی میکنیم 0 تا 19 سال هستش، ولی اکثر جوامع 0 تا 18 سال رو میگیم کودک. در نتیجه فردی فکرشو بکنین 0 تا 18 سال همچنان نیاز به مراقبت و محافظت داره و آموزش داره. من یه مسئله رو که روش دست میذارم به خصوص برای همه متخصصین و والدین این هستش که به کودکان آموزش بدیم که مسائل جنسی رو ما نمیخوایم زیاد باز بکنیم، میفهمم، ولی لااقل بچه ها اطلاع داشته باشن که نقاط پرایوتشون یا خصوصشون به چه صورت هست، فرق بین دختر و پسر چی هستش و کسی که آزار و اذیت جنسی میکنه به چه صورتی وارد میشه تو زندگی بچه. و متاسفانه این هستش که این افراد چیزی جز افراد آشنا که کودک بهشون اعتماد داره یا اینها اعتماد کودک رو جلب کردن نیستن. معمولا متاسفانه پدر، دایی، عمو، پدر بزرگ و افراد دیگه. و البته این رو هم بگم که آزاردهنده های جنسی همیشه مرد نیستن، میتونن خانم ها هم باشن. البته معمولا میگن 1% زنها هستن که کودکی رو، معمولا خب حالا کودک پسر رو بخوان آزار جنسی بدن، ولی این افراد هستن و ما باید چشمامون رو باز بکنیم. از علائمش چی هستش؟ وقت چجوری میتونیم بفهمیم کودکی اینجوری آزار دیده؟ وقتی که میبینیم کودک به هیچ دلیلی که ما نمیدونیم یه دفعه سرش تو کار خودش زیاد فرو میره، سکوت میکنه، آرامش نداره، خواب و خوراک نداره، استراحت نداره، میترسه. کودکان تو سنهای پایین تر شب خودشون رو خیس میکنن، خوابهای بد میبینن و توی مدرسه افت درسی میکنن. خب این علائم رو باید توجه بکنیم. حالا این هستش که میتونه این علائم چیزای دیگه هم باشه، بله، ولی چه بهتر که حواسمون رو جمع بکنیم ببینیم کودک چگونه از حال و روزش. و چیز دیگه ای هستش که معمولا میگن این افرادی که آزار جنسی میدن خودشون کودکی آزار جنسی دیدن. بله این واقعیت هستش، ولی همه افرادی که آزار جنسی دیدن خودشون تبدیل به آزار دهنده یا پدوفایل نمیشن. مسئله پدوفیلیا یا اینکه کسانی که در حقیقت یک کاراکتری به وجود میارن به صورت آزاردهنده جنسی مسئله پیچیده‌ای هستش و زندان‌ها معمولاً پر هست از این افراد. چرا و اینها کیا هستن؟ معمولا میگن که اینها نمیتونن عوض بشن چون یه جوری مایندستشون هستش که قدرت خودشون رو استفاده بکنن و حس قدرت اینجوری میگیرن که متاسفانه کودکی رو آزار بدن و اون هم آزار جنسی. در نتیجه خیلی مهم هستش که حواسمون رو بیشتر جمع بکنیم، هر کجا که هستیم دلی بسوزونیم و بخوایم که تو این بحث شرکت بکنیم. من میدونم که خانواده‌های زیادی هستن که معمولا وقتی اتفاقی میفته براشون معمولا اول پیش پزشکان میرن و اگر این پزشکان ما بیشتر وقت بگذارن، متاسفانه اینجوری هستش که جامعه پزشکی معمولا وقت زیاد ندارن برای بیمارشون، ولی شاید بخوایم بیشتر یاد بگیریم و بدونیم، چون کودکان رو اگر مراقبت نکنیم جامعه فردای ما چی خواهد شد. و امروزه میبینیم متاسفانه درجه خشونتی که
تو جوامع هستش به خاطر چی هستش؟ این افراد خشم زیادی رو درون خودشون حس میکنن و یک عمر این خشم اینها رو اذیت میکنه و خب خشم رو باید یه جای خالی بکنم و اتفاقای زیادی میفته. در نتیجه فکر میکنم که بحث رو اینطوری جمع بکنم که آزار جنسی رو باید بیشتر بفهمیم، درک بکنیم و به خصوص نیاز به محافظت از کودکان رو یک جوری سرلوحه کار خودمون قرار بدیم. تو هر فیلدی که هستیم فرق نمیکنه و اینکه بدونیم که سکوت در برابر آزار جنسی رو باید بشکنیم. این همچنین نام یکی از اون پژوهش‌هایی هستش که گفتم، سکوت در برابر کودک آزاری رو بشکنیم. در حالا رفرنسی که میذارم حتما برید مطالعه بکنید و این افراد یک عمر درد روانی میکشن، خجالت، شرم، حس گناه و حس خشم، حس اضطراب همیشگی بدون اینکه بدونن چی شده و حتی وقتی که تو سنهای پایین تر از 5 سال کودک آزار جنسی دیده، چون هنوز سیستم حافظه اونقدر ثبت نشده لااقل زیر 3 سال، این افراد دردهای جسمانی زیادی رو تحمل میکنن تو بزرگسالی و همیشه یه جوری حس ناراحتی دارن، درد میکشن، نمیدونن چرا. و چجوری میشه فهمید؟ این هستش که بتونن به متخصصی رجوع بکنن و ببینن که اگر هیچ دلیل فیزیکی وجود نداره چه میتونه باشه و چه جور خاطراتی وجود داره که آزاردهنده هستش. در هر صورت متشکرم از اینکه نگاه کردین. امیدوارم که این بحث رو بهتر بتونیم پیش ببریم و من دعوت میکنم از کسانی که دلسوز این جریان هستن بیاین کانکشن برقرار بکنیم و بخوایم که این آموزش رو عمومی تر بکنیم و خانواده ها رو مطلع بکنیم و به والدین و غیر والدین و هر کسی که با فرزندی کار میکنه، به خصوص از اون که شاید مهد کودک کار میکنن، تو مدارس کار میکنن، معلم هستن، به هر ترتیبی. بحث محافظت از کودکان هرگز تمومی نداره، چون هر روز افرادی هستن که پیش خودشون این ایده رو میگیرن که کودکان نمیفهمن و بهتره که یه جوری اعمال قدرت بکنن روشون. ولی این رو بدونی کودکان هرگز فراموش نمیکنن. این افراد در اشتباه هستن که فکر میکنن کودک یادش میره و بزرگ شد هیچ اتفاقی نمیافته. نخیر، اینها یادشون نمیره، این بچه‌ها تو ذهنشون میمونه، آزار زیاد میبینن ولی روزی بالاخره این سکوت رو میشکنن و امیدواریم که این سکوت رو پیش افراد متخصص و دلسوز و حامی بتونن باز بکنن سکوتشون رو. سپاسگزاری میکنم از توجهتون و به امید صحبت‌های بیشتر در این زمینه.